فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. با امید سعادت، خوشبختی و تندرستی دائم برای همه شما و به امید اینکه الله متعال همیشه یار و نگهدار ما باشه و در این راستا و در این میان همه ما هر روز رو به عنوان یک روز بهتر و یک اندوخته بیشتر در مسیر آخرت پیش رو داشته باشیم. بهترین توشه‌ای که انسان میتونه برای خودش داشته باشه، مسیر زندگی خودش داشته باشه، اون توشه‌ای هست که ما رو به آخرت میرسونه. خیر از زاد التقوا، و این تقوا با ذکر الهی، با ستایش و نیایش میتونه شکل بگیره، میتونه تقویت بشه، میتونه ریشه دار بشه. اون ذکر یا اون ستایش و اون نیایشی که با مفهوم باشه، با معنا باشه، با شناخت باشه، به طور طبیعی درخت تقوا رو در ما یا ایجاد خواهد کرد، اگر وجود داره اون رو تقویت و آبیاری خواهد کرد، و اگر زنده هست به اون رشد خواهد داد، و اگر رشد کرده به اون میوه خواهد داد. به هر اندازه ما از این دو فعالیت مثبت بهره‌مند بشیم در زندگی خودمون، نیایش و ستایش، دعا و ذکر رو با فهم و درک درست اعمال کنیم، به همون اندازه توشه مسیر زندگیمون توشه با دوامتر، مفیدتر و با ارزشتری خواهد بود. آیاتی که باز در این جلسه باز هم میخوایم نگاهی بهش بندازیم، آیاتی از سوره فرقان است. این آیات برامون وصف کلی در ارتباط با عباد الرحمن داره، بندگانی که بندگی و عبودیت رحمان الله ذوالجلال رو بر گردن گرفتن و با این گردنبند و با این تاج، بگیم بهتره، تاج عبودیت افتخار میکنن و مسیر زندگی خودشون رو سپری میکنن. در ضمن این آیات یک نیایش و دعایی هست که میخوایم تأمل روی این دعا داشته باشیم و این دعا در مجموع این صفاتی که در این آیات اومده چه نقشی داره و چه جایگاهی داره در ساختار شخصیتی که ما بهشون میگیم عباد الرحمن. در آیات 63 تا آیات 76 قرآن کریم، یعنی 13 آیه وصف عباد الرحمن رو میکنه. خاتمه سوره فرقان هست: و عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وصف عباد الرحمن رو میکنه. البته الان فرصتی نیست که بیام آیات رو کلا براتون تبیین و توضیح بدم. خودتون ان شاءالله در فرصت معینی که به دست خواهید آورد تأمل کنید، این آیات رو جلوی خودتون بذارید، فکر کنید، بخونید، مطالعه کنید و سعی کنید که
مفاهیم این آیات و پیام هایی که در این آیات وجود داره رو بگیرید و در زندگی خودتون بهش پایبند بمونید. ولی در اینجا فقط من میخوام یکی از مواردی که در این مجموع آیات 13 گانه در برگیرنده یک نیایش به درگاه الهی هست. آیه 74 والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. این آیه 3 مطلب رو در بر داره که خاتمه آیات ما قبل است. آیات ما قبل که از آیه 63 شروع میشه و وصف عباد الرحمن رو میکنه، این آیه خاتمه است که با نیایش خاتمه پیدا میکنه. میخوام ببینیم که این خاتمه یا این نیایش در بین مفاهیمی که ما در ارتباط با نیایش داریم چه جایگاه و چه نقشی رو میتونه داشته باشه. دقت کنید، آیات ابتدا وصف عباد الرحمن رو میکنه. عباد الرحمنی که هر حرکتشون، هر فعالیتشون، هر نگاهشون، هر گفتارشون، هر کردارشون کنترل شده است. یمشون علی الارض هونا، با کمال تواضع و فروتنی بر زمین راه میرن. راه رفتنشون، این در هر حرکتشون این مسئله روشن هست، در عبودیت پروردگار متعال داره نقش میبنده. و اذا خاطبهم الجاهلون، رفتار، رفتن، گفتن. و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، خودشون درگیر آدمای بیخرد نمیکنن، ازشون جدا فاصله میگیرن و با ایشون زیاد وقت نمیذارن. و اذا خاطبهم الجاهلون، اگر با افراد بیخرد مواجه شدن قالوا سلاما، ازشون باشون سلام میکنن، این سلام خداحافظی، جدا میشن ازشون، وقت خودشون رو ضایع نمیکنند. شبشون والذین یبیتون لربهم سجدا و قیاما، شب رو با سجده و قیام میگذرونن و این سجده و قیامشون در این راستا هست. میگن یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، یعنی پروردگارا از عذاب جهنم رو از ما دور نگه دار. ان عذابها کان غراما، این یک نیایش است. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها کان غراما. انسان در زندگی 24 ساعت خودش دارد، امکان خطا، امکان لغزش، امکان هر چیزی وجود داره. شبها وقتی که به درگاه الهی رو میاره و اعتراف ضعف خودش رو در درگاه الهی میکنه، در واقع نکته های سیاهی که در پروردش قرار گرفته در روز رو پاکسازی میکنه با این گفتار خودش، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، از ما دور نگه دار. نکته دومی که در این زمینه بود، در این دعا وجود داره، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، این هست که وقتی که عذاب جهنم رو از ما دور نگه بدار، در واقع یعنی این که ما رو از هر گونه خطا، از هر گونه عملکرد نادرست، از هر گونه گناه ما رو محفوظ نگه بدار. زندگی انسان تمامش آزمایش هست، موارد مختلفی وجود داره که انسان باش درگیر میشه. وقتی که شب شما این دعا رو میکنید ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، این مقدمه‌ای برای روز هست که تمام فعالیت ها و عملکرد شما در زندگی در صیانت و در حفاظت رب ذوالجلال قرار بگیره و در معرض خطا و لغزش قرار نگیرید. انها ساعت مستقرا و مقاما. روز که میشه اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. در شب این دعا رو میکنن، در روز هم عملا این کار رو میکنن. در روز انفاق وقتی که خرج میکنن، نه اسراف میکنن در خرج خودشون و نه هم بخل به خرج میدن. در جایی که باید خرج کنن خرج میکنن، جایی که نباید بکنن نمیکنن.
یک راه میانی رو میگیرن. والذین لا یدعون مع الله اله آخر، و اون کسانی هستن که با الله کسی دیگه رو نمیخوان، به کسی دیگه امید نمیبندن. ولا یقتلون النفس التي حرم الله بالحق. دقیق کنید در این صفات عباد الرحمن ما 3 مورد نیایش داریم. مورد اول ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. مورد دوم والذین لا یدعون مع الله اله آخر، کسانی که با الله اله دیگری رو نمیخوان، به پروردگار دیگری امید نبستن، هیچ موجود دیگری رو برای رفع حاجت خودشون، برای رفع نیاز خودشون، برای جبران ضعف خودشون به کمک نمیطلبند، بلکه الله رو مستقیم میخوان و به او وابسته هستند. و در زندگی اینها هیچ گونه عملکرد گناه بارزی وارد نمیاد. ولا یقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا یزنون. اینا کسانی هستن که اهل کشتار بیجا، اهل ارتباط نادرستش جنسی نیستن. فعل مضارع در اینجا در سیاق نفی به معنای اینکه این کار رو انجام نمیده، یعنی اینکه اهل این کار نیستن. وقتی که در عربی وقتی در سیاق نفی فعل مضارع رو میارید میگی فلان این کار رو نمیکنه، یعنی اهلش نیست، یعنی این کلا ازش نمیاد، یعنی در ضمن ساختار شخصیتی و رفتارش این وجود نداره. نه عملکرد ناشایستی در ارتباط با تأدیب ناموس دیگران و نه در ارتباط با تأدیب جان و مال دیگران. و من یفعل ذلک یلقى اثاما. کسی این کار انجام بده خود به خود گناهی رو مرتکب شده. نکته سومی که میاره در سنا، گفتیم که این آیات مطالب زیادی داره که اینا همشون باید تأمل کنید و خودتون ان شاءالله خواهید خوند آیات رو، ولی فقط من در 3 مورد دعایی که خاتمش با این دعا هست: والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. اون کسانی که باز هم دست دعاشون بلند هست، میگن خدا پروردگارا ربنا هب لنا، به ما ارزانی کن، من ازواجنا، از همسران ما، یعنی زن برای شوهرش دعا رو میکنه، شوهر برای زن خیرخواه هست و دعا رو میکنه. این خیرخواهی که دو زوجه نسبت به همدیگه باید داشته باشن. و ذریاتنا، و نسبت به فرزندان باید خیرخواه باشن. چه خیرخواهی هست؟ نه مال هست، نه مقام هست، نه شغل هست، نه کار هست. همه هیچ کنون از اینها در واقع هدف نیست براشون. هدف این هست: قرة اعین. اینها به عنوان نور چشم. نور چشم کسانی هستند که افتخار آفرین باشن. افتخار آفرین در کجا باشن؟ در محضر الله باشن، در قیامت باشن، در قیامت به عنوان بهترین انسان ها باشن، در محضر الهی باشن. خیلی ها هستن در دنیا برامون افتخاری شاید باشن، ولی در آخرت هیچ گونه فخری رو برامون ایجاد نمی کنن. واجعلنا للمتقین اماما. و ما رو پیشگام قرار بده، امام قرار بده برای متقین. کل هم و غمشون این است که سبقت در تقوا بگیرن، پیشی در تقوا بگیرن. ما در همه زمینه ها رقابت داریم، در همه زمینه ها میخوای پیشی بگیریم از دیگران، در مال، در شغل، در مد، در پوشش، در خوراک، در مسکن، در هر زمینه ای میخوایم به نحوی از دیگران سبقت بگیریم. اما پیشی گرفتن در تقوا و پرهیزگاری کلاً فراموش شده است. انسان مؤمنی که این هم و غم رو در دلش داشته باشه، که به درگاه الهی دعاش این باشه که واجعلنا للمتقین اماما، ما رو برای متقین پیشگام قرار بده، یعنی پیشگام باشیم، پیشرو باشیم در تقوا و پرهیزگاری، در نیکی
امام باشیم در خیر و خیرات، در نیکی، اون فرد هیچ موقعیتی از نیکی رو نخواهد دید مگر اینکه موقعیت رو استفاده کنه. اون فرد هیچ خلایی رو نخواهد یافت مگر اون خلا رو پر کنه، خلایی از خیر و نیکی. اون فرد هیچگاه در اون چی که در توانش باشه کوتاهی نخواهد کرد، چی میخواد مالی باشه، چی میخواد جسمی باشه. وجعلنا للمتقین اماما. امامت داشتن رتبه و مقامی هست که هر انسانی میتونه کسب کنه. یه پزشک هم میتونه برای متقین امام باشه، در پزشکی خودش آدم متقی پرهیزگار و صادق و امین و مخلص و خیرخواه باشه، سودجو نباشه. اونجایی که دید مریض نیازمند هست، فقیر هست، از حق زحمه خودش صرف نظر بکنه. یه تاجر هم میتونه برای متقین امام باشه، با صداقتش، با امانتش، با دیانتش، با انفاقش فی سبیل الله. یک کشاورز هم میتونه برای متقین امام باشه. برای متقین امامت در مسجد و در نماز فقط نیست، بلکه در مسجد و در امام اون کسی که امام میشه یک وظیفه‌ای به گردنش میذاره که اون وظیفه بسیار سنگین هست. اگر خطایی انجام داد گناه تمام یا وزن باطل شدن نماز همه نمازگزاران به گردنش خواهد افتاد. اما برای متقین که امام شد یعنی این که در هر حیطه و در هر حوزه فعالیت اجتماعی به عنوان نیکوترین فرد شناخته بشه. اگر معلم هست یه معلم نیک و متقی هست، اگر مدیر هست یک مدیر نیک و متقی هست، اگر پزشک هست یک پزشک نیک و متقی باید باشه. کارگر هست بازم یک کارگر صاف و درست و امانت در باشه. کشاورز هست باز هم به همین صورت. کاسب هست باز هم به همین صورت. هر فعالیتی در زندگی خودش میکنه باز هم وقتی که هدفش باشه که برای متقین امام باشه، یعنی باید بهترین انسان باشه، یعنی باید آثار تقوا در فعالیت‌های 24 ساعت اون ظاهر بشه. همیشه میگیم ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. الله یار و نگهدارتون بود باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.